بیاین که یک وضاحت بدیم که چی اتفاق افتاده. درود و وقتتان بخیر بینندگان عزیز. با یک برنامه ویژه دیگر از چینل تاپ سیکرت خوش آمدید. به دنبال ناپدید شدن ارشاد فرهمند و پاک شدن ویدیوهای ماهای اخیر از چینلش، همکنون وی در یک اقدام تازه استوری تازه از خود گذاشته است. شماری از افراد از حادثه ترافیکی ارشاد فرهمند خبر می دهند. کدام یک از موضوعات حقیقت دارد؟ ارشاد فرهمند کجاست؟ همکنون چی می کند و برایش چی اتفاق رخ داده است؟ اگر می خواهید تا از جزئیات این موضوع آگاه شوید، پس تا پایان این برنامه با ما همراه باشید. اما قبل از آن و جهت حمایت از ما، لطفاً ویدیو را لایک نموده و چینل ما را سابسکرایب کنید. ارشاد فرهمند یک تن از یوتیوبرانی است که از چندین سال به این سو در بخش‌های مختلف رسانه‌ای کار کرده است. وی در ابتدا گزارش‌هایی را از درون شهر جمع‌آوری و منتشر می‌کرد و پس از آن عطایی گفته که های میدان و تای میدان کردی ارشاد جان. بلی ها، های میدان و تای میدان. بالاخره رسیدیم به شهر مزار باستان. زمانی که ایجاد چینل یوتیوب در میان مردم رواج پیدا کرد، او با چینل یوتیوب کابل فنس همکاری داشت. یعنی همون چینلی که هورا ساداد نیز در آن کار میکرد و سرانجام جان باخت. از چند روز به این سو ارشاد فرهمند ناپدید شده و شماری از ویدیوها نیز از چینلش پاک شده است. در تازه ترین مورد نیز یک ویدیوی دیگر از ارشاد فرهمند که در مورد عاشورا تهیه کرده و آن را در چینلش منتشر کرده بود پاک شده و دیگر در کانالش موجود نیست. بینندگان عزیز، این که واقعا ارشاد فرهمند کجاست و برایش چی رخ داده است تا هنوز که هنوز است به صورت 100% واضح و روشن نیست و معلوم نیست که برای این فعال رسانه کشور چی واقع شده است. همین اندازه باید گفت که از فضل خدا وی زنده است و در تازه ترین مورد استوری مشکوک را گذاشته، اما توضیح خاصی در این مورد نداده است. در این استوری ارشاد فرهمند یک عکس را با افکت تازه گذاشته که در آن موهایش سیخ شده و کم غیر معمول و غیر عادی به نظر می رسد. حتی تا نزدیکای صبح بیدار بودم، شاید از این ظاهر من معلوم باشه که نارم خواب هستم. اما وی در توضیح آن هیچ چیزی نگفته و نیفزوده است که بر وی چی رخ داده و همکنون هم چی میگذرد. خواهران و خانم ارشاد فرهمند نیز تاکنون در این مورد به جز چند گفته های مبهم و چند پهلو چیزی دیگری نگفتند و آنها نیز سکوت را اختیار کرده و به تماس های خبرنگاران نیز پاسخ نمیدهند. در این میان اما گمانه‌زنی ها همان گونه که اگر برنامه های قبلی ما را دیده باشد زیاد است. چندین گمانه‌زنی مطرح شده است. بعضی ها می گویند که ارشاد فرهمند حادثه ترافیکی کرده و همکنون در شفاخانه بستری شده است. آنان می افزایند که این موضوع باعث شده است تا ارشاد نتواند در روزهای اخیر ویدیو ساخته و آنها را در شبکه‌های اجتماعی منتشر کند. این موضوع درست به نظر نمی رسد، زیرا اگر حادثه ترافیکی می بود، خواهرانش و خودش حتما گزارش می داد که چه شده و در کجا این موضوع واقع شده است. همچنین پاک شدن ویدیوها از چینلش باز هم نشان می دهد که موضوع حادثه ترافیکی درست نیست و این خبر منطقی به نظر نمی رسد. در مقابل عده دیگری می گویند که ارشاد فرهمند در یک مارکت ویدیو گرفته و این ویدیو همان گونه که برای همایون افغان جنجالی شده بود و باعث شده بود تا وی گرفتار شود، برای ارشاد فرهمند هم جنجالی شده است.
از سوی هم عده دیگر مدعیان که برنامه ها و ویدیوهای ارشاد فرهمند همراه با خانوادش مخالف قوانین و دستورات طالبان است و به خصوص مقامات طالبان پس از دستور تازه ملا هبت الله آخوندزاده رهبر آنان در تلاشند تا آن را به طور کامل تطبیق کنند. تطبیق بسازیم و پیاده بسازیم. تطبیق نظام اسلامی بدون امر بالمعروف و نهی عن المنکر این محال است. با گفته این منابع نیروهای امر به معروف ارشاد فرهمند را بازداشت کرده و از او تضمین های لازم را گرفته است تا پس از این برنامه هایی که در آن زنان و دختران به طور آزادانه دیده شوند را تهیه نکرده و آنها را در شبکه های اجتماعی از جمله یوتیوب نگذارد. گفتنی است که این موضوع هم 100% نیست و تنها در حد یک حرف و ادعا می باشد. تا کنون نه مقامات طالبان و نه هم نزدیکان ارشاد فرهمند و خود ارشاد در این مورد چیزی نگفته و آن را تایید نکردند. در این میان اما یک نکته واضح است و آن این که نیروهای امر به معروف به رهبری مولوی خالد حنفی در تطبیق برنامه هایشان بسیار جدی می باشند. به تازگی وزیر امر به معروف گفته است که از الف تا یای دستورات و فرمانهای رهبر امارت اسلامی طالبان را تطبیق می کنند. که نظام اسلامی را از الف تا یا تطبیق بسازیم و پیاده بسازیم. وی از علما هم خواسته است تا با طالبان و نیروهای امر به معروف در این مورد همکاری کنند. مولوی خالد حنفی یونما را هم پروپاگند علیه طالبان متهم کرده و گفته است که پس از این یونما را در مقابل خودشان احساس خواهند کرد. وی افزوده است که طالبان پیشرفت های زیادی کرده اما یونما آنها را گزارش نمی دهد و در تلاش است تا چهره منفی از طالبان در جهان به نمایش بگذارد. دوستان عزیز، به پایان برنامه کنونی رسیدیم. ما به محض این که معلومات تازه پیدا کردیم حتما آن را با شما در میان خواهیم گذاشت. تا برنامه های بعدی، الله یار و نگهدارتان بود.